سلام دوستای عزیز، به کانال آشپزی خانگی خوش آمدید. امروز میخوایم بهتون کدوی سبز آماده کنیم. اینجا نیم کیلو کدو داریم. یک کدو رو به اندازه ریزه ریزه میکنیم. یک عدد پیاز متوسط، 3 عدد بانجان رومی، نیم گلاس روغن، زردچوبه، رب، سیر و نمک. لیمون سرخ شد. به این اندازه سرخش خوبه. کدو رو سرخ میکنه. برای چند دقیقه میمانیم کدو سرخ شد. شما میبینید که خوب کدو سرخ شده. حالا مساله شبا رو اضافه میکنیم. میرم هم خوب سرخ میکنم. چند دقیقه میمونیم در روغن بیه. شما میبینیم که خوب سر روغن آمده. به اندازه نیم گلاس آب جوش مندازیم. زیاد نیچونم یالم همین با عمق سرخ کردن و بانجانمی خوب پخته شده. ببینیم گلاس آب جوش ما بخیش پخته میشه. یه 20 دقیقه بردم میمونه. دقیقه میمونیم پخته میشه. خب دوستای کدو آماده شده. با ماست و یا هم با چکه تزیین میکنیم. این بود از غذای امروزی که براتون آماده کردم. خدا کنه خوشتان آماده شد و به طریقی که ما آماده کردم آماده کنین. بسیار خوشمزه است و این رو میتونین یا با نان و یا هم با برنج میکنین. تا برنامه بعد خداوند یار و مددگارتان.